سلام بچه ها، من منوچهر هستم و این جلسه دهم آموزش طراحی از کتاب طراحی 1400 هستش. به همین صورت 10 جلسه گذشت بچه ها. خیلی خوشحالم که با اینجا تونستم با شما باشم. اگر تونستم توی این کانال بهتون کمک کنم سابسکرایب کنید کانال رو. خوشحال میشم که اگر پستا براتون مفیده لایک کنید. بچه توی جلسه دهم هر چیزی که از اول یاد گرفتیم تا اینجا میخوایم تمرین کنیم به یه نحوه خاص. ما قراره که یه دایره بکشیم. یه دایره منظورم با یه خط نیستش. این تمرین چندین بار بکشیم، دایره‌مون قشنگ صاف بشه. داخل دایره‌مون یه بیضی بکشیم به صورت افقی، یه بیضی به صورت عمودی، یه بیضی به صورت عریض و یه بیضی به صورت عریض برعکس و همه خطهای تقارن اینها رو بکشیم که در واقع میشه همون خطهای عمودی، افقی، عریض و عریض برعکس. بریم روی کاغذ تمرین رو انجام بدیم. خیلی خوب بچه ها، توی این درس میخوایم هر چیزی که توی این 10 درس یاد گرفتیم رو روی برگه پیاده کنیم و تمرین کنیم. چیزی که میخوایم بکشیم شبیه این یک اتم میشه و حرکت الکترون ها به دورش. توی 2 درس قبلی ما دایره رو یاد کردیم. پس یه دایره بکشیم. خیلی خوب. توی درس قبلی بیضی رو یاد گرفتیم. توی دایره میخوایم یه بیضی بکشیم، ولی قبلش اجازه بدید که با خطای راست عمودی و افقی که یاد گرفتیم خط تقارن دایرمون رو بکشیم. حالا این وسط بیضیمون رو بکشیم. تکرار کنید بچه ها. هر جایی که بیضیتون شکلش تموم شد دستتون رو بر ندارید. شما دارید یاد میگیرید، پس باید تکرار کنید تا دستتون روون بشه. برگه رو تکون ندید و حالا یه بیضی عریض بکشید اینجا. خیلی شبیه اون تمرین حرکت یوه. و حالا یه بیضی با زاویه عریض معکوس. خیلی خوب. حالا قرار بچه‌ها یه بیضی عمودی بکشیم، یعنی بیاد بالا بیاد. ممکنه کمی سخت‌تر بشه. اصلا نگران نباشید. دستتون رو خالی تکون بدید و کم کم دستتون رو به کاغذ نزدیک کنید. خیلی خوب. حالا خط تقارن بقیه بیضی ها رو هم بکشید. قبلی هم که اول کشید. این تمرین امروز شماست، درس دهم. اگه دوست داشتید میتونید داخل این دایره بزرگ رو آشور بزنید. آشور به کمک خطای عریض. بچه‌ها به من نگاه نکنید، شما باید خیلی تکرار بکنید. همین شکلی که من کشیدم و 7-10 بار بکشیدش. کسایی که تا اینجا مطلب رو گرفتن برن تمرینشون رو انجام بدن. کسایی که دوست دارن میتونن ادامه ویدیو رو نگاه کنن.